دیگه تو درون خودم این پلنت شده یا اونا دارن بیرون این حرفا رو میزنن، من خودم دیگه دارم به خودم میگم. کودک آسیب پذیر تحت فشار قرار میگیره و حسای بدش میاد بالا. این که من چه کار بکنم یک مدل دیگه ای رو تشکیل میده. میریم تو مدل 2. خب که من اینجا کودک آسیب پذیرم منیپولیت شد که ما قرار مهندس شد. خب محروم اومد فلانی. این که من چه کار بکنم میره تو اون ذهنیت‌های مقابله‌ای. یادتونه که گفتم ممکنه من تسلیم بشم. این خیلی رایجه. یعنی اولین کاری که ما میکنیم اینه که میریم تو مقابله‌ای. هر کی اذیتمون کنه حالمون بد بشه ما یه مقابله‌ای داریم بکنیم. ممکنه من تسلیم بشم، تسلیم شده مطیع بشم، یعنی اعتماد به نفسم کم بشه، جرأتمندیمو از دست بدم، بعد احساس بکنم بابام راست میگه، من واقعا هیچی نمیشم. یعنی تسلیم شده اینه که یکی در بیرون به من میگه خنگ، من 150 بار به خودم میگم تو خنگ، یعنی میپذیرم. تسلیم شده همچین چیزی. یکی به من میگه تو خیلی زشتی، من اینو ضرب در 1000 میکنم و انگار میپذیرمش، درونی میکنم و نهادینش میکنم. حالا اگر اینو افراد مهم زندگی من مثل پدر یا مادر و خانواده بگن، این ضرب در 1000 میشه. از من به خودم میگم که 2000 نمیارزی. بابا گفت اگر فلان نکنی اخلاق فلان 2000 نمیارزی. پس من میام چیکار میکنم؟ اینو میپذیرم و هی درس میخونم تایید بابا رو بگیرم، هی درس میخونم تایید، هی به خودم هم میگم مؤدب باش، ادبتو بیشتر کن، 2000 نباش. این میشه تسلیم. درسته؟ حالا ممکنه من برم تو اون اجتنابیا، حالا هر کدومش. تو اجتنابیه اصلا من با بابا دیسکانکت میکنم خودم، با بابا حرف نمیزنم. ممکنه همون دیالوگ اول و آخر ما اصلا با بابا باشه و من مثلا یه بک‌گراند بعد از کنکور، یه بک‌گراند 20 ساله قهر اصلا با بابا داشته باشم، چون احساس میکنم این آدم منو داره اذیت میکنه، من میرم تو اون دیسکانکت. ممکنه هم برم تو جبران افراطی که مهندس رفتن، درست شد، مهندس رفت تو جبران افراطی که اصلا من اینی که تو میگی رو بیشتر انجام میدم. میرم تو لجبازی، میرم تو اینی که تلافی کنم، میرم که اصلا راه خودم رو برم لج تو رو در بیارم. پس من رفتم تو اون سبک و سیاق. خب حالا شما به من بگید